سرما یعنی چی؟ تعریف سرما چیه؟ تا انتهای این ویدیو با من باش تا جواب این سوالو بهت میگم. سلام و درود خدمت همه شما دوستان عزیز. به اولین قسمت از سری آموزش‌های اصول تبدیل خیلی خوش اومدین. بچه‌ها توی این ویدیوها من قصد دارم که یه جوری بهتون آموزش بدم تا از کسی که هیچی بلد نیست توی این حرفه، تا اون کسی که تازه وارد شده، تا اون کسی که خیلی سال داره توی این حرفه کار میکنه، این ویدیوها به دردش بخوره و معلوماتش اضافه بشه. پس آموزشامون از پایه‌ترین حالت ممکنه، یعنی الفبای قضیه رو میخوام بهتون بگم. پس خواهش میکنم که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید، ما رو دنبال کنید، ما رو حمایت کنید تا ما هم دلسرد نشیم و همینطوری براتون ویدیوهای آموزشی بذاریم و همینطوری با هم دیگه هر روز مطالب جدیدتری یاد بگیریم. پس بریم با هم دیگه سراغ آموزش. شما به عنوان یه تکنسین که توی این سن فعالیت دارید، باید این سوال رو از خودتون بپرسید که سرما یعنی چی؟ پیدا کردن جواب این سوال میتونه تو درک بهتر بقیه فرآیند تبدیل کمکتون کنه. پس بریم سراغ جواب. خورشید یکی از اصلی ترین منابع گرماست. حالا فرض کنید خورشید وجود نداشته باشه، همینجا شروع میکنه به سرد شدن، پس نبود گرما میشه سرما. به همین سادگی. یه سوال دیگه به وجود میاد، اونم اینه که گرما یعنی چی؟ خب خدا رو شکر گرما تعریف علمی داره، اونم اینه انرژی جنبشی مولکول ها. انرژی جنبشی مولکول ها یعنی گرما. پس یعنی هر چی انرژی جنبشی مولکول ها بالا بره، گرمای جسم هم افزایش پیدا میکنه. واحد اندازه‌گیری گرما ژول هست. در واقع جیمز پرسکات ژول دانشمند انگلیسی نخستین کسی بود که رابطه بین کار گرما رو مورد بررسی قرار داد. به خاطر همین یکای اندازه‌گیری گرما رو به افتخار ایشون گذاشتن ژول. پس تکلیف دما چی میشه؟ اگه واحد اندازه‌گیری گرما ژوله، پس دما چیه؟ سوال خیلی خوبیه. دما یعنی شدت گرما یا حرارت. با یه مثال بهتون بهتر توضیح میدم. فرض کنید این یه اتاقه. ما توی این اتاق یه کبریت روشن میکنیم که دمای قسمت شعله‌ورش نزدیک 1000 درجه سانتیگراد. اما با این حال این کبریت نمیتونه باعث بالا رفتن دمای اتاق بشه. درسته؟ حالا بیایم این کبریت رو برداریم و به جاش یه مکعب آهنی خیلی بزرگ به دمای 200 درجه بزنیم، یعنی 800 درجه از کبریت کمتر. ببینیم خیلی سریع دمای اتاق بالا میره و گرم میشه. درسته که دمای کبریت بیشتر بود، اما این مکعب آهنی گرمای بیشتری رو به همراه داشت. توی دنیای ما ماده به 3 حالت میتونه وجود داشته باشه: جامد، مایع و گاز. حالا میخوایم ببینیم که گرما چه تأثیراتی میتونه رو حالت ماده ما داشته باشه. هممون میدونیم اگه یه قابلمه آب بذاریم رو گاز، بعد از اینکه دماش به 100 درجه برسه، آب شروع به جوشیدن میکنه و تبدیل به بخار میشه. پس میشه با گرما دادن به یه ماده حالت اون رو تغییر داد. اما یه نکته وجود داره. به شرطی آب تو دمای 100 درجه بخار میشه که در فشار 1 اتمسفر باشه. پس یه رابطه‌ای بین فشار و دما به وجود میاد. یه مثال میزنیم. همین ظرف آب رو اگه تو فشار 2 اتمسفر قرار بدیم چه اتفاقی میفته؟ می‌بینیم با اینکه دمای 100 درجه است ولی دیگه نمیجوشه و بخار تبدیل نمیشه. برای اینکه این اتفاق بیفته باید دمای آب داخل ظرف به 120 درجه افزایش پیدا کنه تا به نقطه جوش برسه. پس با بالا رفتن فشار دمای جوش آب هم بالا رفت و برعکس، اگر فشار پایین بیاد نقطه جوش آب هم میاد پایین و ممکنه آب تو دمای زیر 100 درجه هم به جوش بیاد. همه اینا رو گفتیم که به رابطه فشار و دما برسیم. پس ما فهمیدیم که بالا رفتن دمای آب به تنهایی نمیتونه باعث بخار شدن اون بشه و به فشار هم بستگی داره. حالا با یک سری مفاهیم روبرو میشیم: گرمای محسوس، گرمای نهان، مایع اشباع و بخار اشباع. برای اینکه اینا رو بهتر بفهمیم باز یه مثال میزنیم. فرض کنید که یه قالب یخ داریم. برای اینکه این یخ به آب تبدیل بشه باید به اون گرما بدیم. درسته؟ حالا میخوایم فرآیند ذوب شدن یخ رو روی یه نمودار با هم بررسی کنیم. همونطور که میبینید این نمودار یه سطح عمودی داره که دما هست و یه سطح افقی داره که گرما هست و همه این اتفاقات داره تو فشار 1 اتمسفر میفته. فرض میکنیم که یخ ما دارای دمای منفی 20 درجه است. پس نقطه A ما میشه اینجا. شروع میکنیم به این یخ منفی 20 درجه گرما دادن. ببینیم چه اتفاقی میفته. از نقطه A به نقطه B میرسیم
توی نقطه B افزایش دمای یخ رو داشتیم، اما هیچ تغییر حالتی هنوز اتفاق نیفتاده و یخ منفی 20 درجه ما تبدیل به یخ 0 درجه شده و گرما دادن ادامه میدیم. از نقطه B به نقطه C میرسیم. توی این نقطه تغییر حالت جامد به مایع اتفاق افتاده، ولی همونطور که میبینید دما هیچ تغییری نکرده و دما ثابته، با اینکه گرما از 40 کیلوکالری به 80 کیلوکالری افزایش پیدا کرده. این گرما صرف تغییر حالت ماده شده. به این گرما میگن گرمای نهان، گرمایی که باعث تغییر حالت ماده میشه ولی توی دمای ماده هیچ تأثیری نداره. این میشه تعریف گرمای نهان. به گرما دادن ادامه میدیم ببینیم چه اتفاقی میفته. همونطوری که میبینید خطمون به صورت اوریب بر رو به بالا حرکت میکنه و به نقطه D میرسیم. توی نقطه D افزایش دمای مایع رو داشتیم. همونطور که میبینید از 0 درجه به 100 درجه رسیدیم. مایع ما از مایع 0 به مایع 100 درجه رسید و دماش افزایش پیدا کرد. به این گرما میگن گرمای محسوس. گرمایی که سبب بالا رفتن دمای ماده میشه گرمای محسوس. حالا شروع میکنیم به گرما دادنمون، دوباره ادامه میدیم. از نقطه D حرکت میکنیم و به نقطه E میرسیم. توی این نقطه باز تغییر حالت مایع به گاز داشتیم، پس اینجا باید سریع بیاد توی ذهنتون. تغییر حالت میشه گرمای نهان. باز هم میبینید دمامون تغییری نکرده. توی نقطه D آب 100 درجه داشتیم و توی نقطه E بخار 100 درجه داریم و اینکه توی نقطه E الان بخار اشباع داریم. همونطور که میبینید از D تا E تمام مایع ما به بخار تبدیل شده، پس تو نقطه E ما بخار اشباع داریم. همینطور پس توی نقطه C هم ما مایع اشباع داریم، چرا که از B تا C تمام یخ ما و جامد ما به مایع تبدیل شده، پس تو نقطه C مایع اشباع داریم، تو نقطه E بخار اشباع داریم. به گرما دادنمون ادامه میدیم. دوباره خط اوریب رو به بالا حرکت میکنه و به نقطه F میرسیم. تو نقطه F افزایش دمای گاز رو داشتیم، یعنی بخار ما از 100 درجه به 120 درجه رسیده. باز هم تو این نقطه میشه گرمای محسوس. حالا یه بار دیگه از اول با هم دیگه مرور میکنیم. تو نقطه A تا B افزایش دمای یخ رو داشتیم، پس میشه چی؟ گرمای محسوس. تو نقطه B تا C تغییر حالت جامد به مایع رو داشتیم، پس میشه چی؟ گرمای نهان ذوب. تو نقطه C تا D افزایش دمای مایع رو داشتیم. مایع ما از 0 درجه به 100 درجه افزایش پیدا کرده دماش، بس اینجا هم میشه چی؟ گرمای محسوس. تو نقطه D تا E دوباره تغییر حالت مایع به گاز رو داشتیم، پس میشه گرمای نهان تبخیر. از نقطه E تا F هم افزایش دمای بخار رو داشتیم. بخار از 100 درجه به 120 درجه رسیده، پس میشه گرمای محسوس. پس ما با استفاده از این مثال و این نمودار تعریف گرمای محسوس، گرمای نهان، مایع اشباع و بخار اشباع رو متوجه شدیم. خب به پایان قسمت اول از آموزشمون رسیدیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. نظرات و انتقادات شما میتونه تو بهتر شدن آموزش‌های ما خیلی کمک کنه، پس حتما نظراتتون رو برام بنویسید. توی قسمت بعدی می‌خوایم راجع به سیکل تربیت صحبت کنیم و اینکه این مفاهیمی که امروز یاد گرفتیم اونجا کجا به دردمون می‌خوره. پس حتما قسمت بعدی رو ببینید و منتظر قسمت دوم آموزشمون باشید. تا دیداری دوباره، بدرود.